جوانه میزنم به روی زخم برتنم، فقط به حکم بودنم که من زنم زنم زنم. چو هم صدا شویم و پا به پای هم رویم و دست به دست هم دهیم و از ستم رها شویم. جهان دیگری بسازیم از برابری، به همدلی و خواهری جهان شاد و بهتری. نه سنگسارها نه پای چوب دارها، نه گریه های بارها نه ننگ و آرها. جهان دیگری بسازیم از برابری، به همدلی و خواهری جهان شاد و بهتری. لا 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 یکی از شناسنامه‌هایی که کمونیست‌ها دارن روز جهانی زنه، مثل شناسنامه‌ای که برای اول ماهانه داره. اینا شناسنامه‌های چپ، اینا شناسنامه‌های کمونیست‌ها هستش. کمونیست‌ها اولین کسایی بودن که به شکل خیلی رادیکال و واقعی و حقیقی در رابطه با حقوق تمامی انسان‌هایی که توی زمین زندگی می‌کنن دفاع کردن و تا زمانی که اون موقع حقوق زن به هیچ وجه رعایت نمی‌شد، تنها کسایی بودن که از این مسئله دفاع نمودن. روز مبارزه جهانی زنان علیه سرمایه مبارک باد. در دوران کنونی که استثمار و سرکوب نیروی کار ابعاد جهانی یافته است، مقاومت و مبارزه علیه استثمار امپریالیستی نیز همراه رشد آگاهی توده‌های کار و زحمت ابعاد جهانی یافته است. جهان هر روز به لحاظ طبقاتی قطب‌بندی‌تر می شود و در این راستا زنان کارگر و زحمتکش نقش تاریخی خود را ایفا می کنند. در تمام جنبش‌های آزادی طلبانه و سوسیالیستی زنان در پیشند، پرچمدار مبارزه‌اند، در صف مقدم با نیروهای اهریمنی سرمایه‌داری و فاشیستی مثل رژیم جمهوری اسلامی ایران ایستاده و می‌جنگند. با تشدید و گسترش استثمار در سطح بین‌المللی، جنبش زنان زحمتکش همانند جنبش کارگری گام به گام به یک واحد جهانی تبدیل می‌گردد که هر بخشی در هر کشوری مورد پشتیبانی بخش‌های دیگر قرار می‌گیرد. برگزاری گسترده و با شکوه روز جهانی زن 8 مارس و ایجاد وب کنفرانس گویای این حقیقت انکارناپذیر میباشد. در کشورهایی که ایدئولوژی اسلامی حاکم است و زن را ضعیفه و نیمی از مرد می‌دانند، نیروهای امنیتی با ددمنشی و کینه 10 چندان سبوانه به صف زنان مبارز تهاجم و آنها را سرکوب می‌کنند. دقیقاً چنین دیدگاه ارتجاعی و عقب مانده‌ای که عملاً به سرکوب و تحقیر مضاعف زنان در جامعه می‌انجامد، زن را وسیع‌تر از کشورهای دیگر به میدان رزم می‌کشاند. در ایران زمان پهلوی سعی شد قلاده‌های ایدئولوژیک اسلامی را بر دست و پای زنان سبک‌تر کنند و قلاده محکم سرمایه را بر آن بیفزایند. علیه این فرهنگ سرمایه علاوه بر جنبش عمومی زنان ستر و پایدر عملی بمانند مرضیه احمدی اسکویی، وفات جاسمی، مریم مجنون و خدیجه محمدی چون پیشواک تاریخی قرةالعین فضا را روشن کردند. رژیم جمهوری اسلامی در ایران با سرکوب جنبش زنان آغاز گردید. علنا در منابع گفتند که مقام زن در مقام حیوانات است. ناشی از این دیدگاه سوپر ارتجاعی و تحقیرآمیز و کالای دیدن زن است که دختر دزدی و فروش آنها به صورت برده‌های جنسی در شهرهای ایران و کشورهای خلیج ابعاد مصیبت‌باری یافته و میلیاردها دلار به جیب دولتمردان رژیم جمهوری اسلامی به عنوان دلالان محبت دولتی سرازیر کرده است.
تحمیق زنان مسلمان برای تنفروشی موقت با شعار جهاد نکاح توسط سیاستمداران رژیم ایران، یعنی اربابان همین زالوهای نشسته در این کنسولگری سازمان داده می شود و از قبل آن میلیون‌ها دلار سود به چنگ می آورند. در این باور قرون وسطایی زن کالایی تحقیر شده است که باید در کارخانه بیش از مرد استثمار شود و در خانه کار بی‌مزد انجام دهد و نه اینکه در خیابان مبارزه نماید. لذا تهاجم گسترده علیه زنان مبارز و جنبش زنان سازمان داده می شود، ولی صدها زن مبارز جان در کف مسلح و سازمان داده شده در کردستان نشان دادند که تشکل انقلابی زنان نه تنها ممکن بلکه برای نجات این سرزمین از چنگال سرمایه یکی از ضروریات درجه اول است. در بخشی دیگر هزاران زن زندانی که در بین آنها دهها زن باردار نیز بودند شکنجه و اعدام شدند ولی سر تسلیم فرود نیاوردند. با شروع بیماری کرونا و تشدید سیاست‌های ضد مردمی رژیم حاکم در ایران و لذا گسترش این بیماری در ابعاد مصیبت‌بار، مردمان کار و زحمت خود به فکر خود شدند. سازمان‌های غیر انتفاعی و همیاری متقابل به وجود آوردند که زنان در آنها نقش تعیین کننده‌ای ایفا کرده می‌کنند. اکنون در ایران هزاران زن در زندان‌های قرون وسطایی در بندند که اکثر آنها یا زنان کار و زحمت هستند و یا زنانی هستند که در پشتیبانی از زنان و مردان کارگر و زحمتکش قد علم کردند، مثل سپیده گلیان و فرزانه زیرابی و غیره. رژیم جمهوری اسلامی نه پایه مردمی دارد و نه استواری در قامت. رژیمی است منفرد، پوسیده و در حال اصلا گسستگی. این رژیم فقط با ارعاب و کشتار حاکم است. جنبش آبان ماه جنبش کشتار و مقاومت بود. در این جنبش زنان به راستی پیشقراران در خیابان‌ها بودند. این مبارزه و سرکوب نشان داد که زنان کارگر و زحمتکش و آزادیخواه همانند شوهران، برادران و پدرانشان در امر آزادی از هیچ هزینه‌ای پروا ندارند و نشان دادند که در همبستگی و اتحاد علیه رژیم جمهوری اسلامی و امپریالیسم استوار هستند و در مبارزه دو دیدگاه رفرمیستی دوره‌گرد و مشی انقلابی اکثرا در جانب انقلاب در مقابل کارگران و زحمتکشان و آزادیخواهان ایران یک رژیم سرمایه‌داری مذهبی به غایت ضد مردمی، آدمکش، ددمنش و سفاک ایستاده است. مبارزه انقلابی علیه چنین رژیمی که با آلترناتیو سوسیالیسم عجینه است و پیروزی در آن بدون شرکت قاطع زنان که نیمی از کارگران و زحمتکشان و مردم آزادیخواه را تشکیل می‌دهند غیر ممکن و غیر قابل تصور است. لذا به پیش در پشتیبانی همه جانبه و قاطع پردوام از جنبش زنان مترقی کشورمان علیه رژیم جمهوری اسلامی. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زنده باد آزادی، زنده باد انقلاب، زنده باد سوسیالیسم. شورای فعالین سوسیالیسم و آزادیخواه همبرگ. مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر این حکومت زنسفید! مرگ بر این حکومت زنسفید! Liebe Freundinnen und Freunde, liebe Genossinnen und Genossen, ich überbringe euch im Namen der Marxistisch-Leninischen Partei Deutschlands, aber auch der ICOR, der Internationalen Koordinierung revolutionärer Parteien und Organisationen, herzliche Grüße und Wünsche
zu diesem Internationalen Frauentag. In der ICOR sind über 60 Organisationen und Parteien weltweit zusammengeschlossen, die alle heute den 8. März als einen Kampftag der ICOR begehen, zusammen mit der kämpferischen Frauenbewegung und im Kampf gegen all diese Unterdrückungsmaßnahmen, die insbesondere Frauen in der imperialistischen Welt treffen. Vor 150 Jahren hat das Proletariat in Paris sozusagen die Schnauze voll gehabt und hat sich erhoben und hat für über 70 Tage eine erste Form der Diktatur des Proletariats, einen Staat der Arbeiterinnen und Arbeiter aufgebaut, und mit an erster Stelle standen Frauen nicht nur an den Barrikaden, sondern Frauen, die für ihre Rechte eintraten. Und die Pariser Kommune hat trotz dieser kurzen Zeit wichtige Beschlüsse gefasst, wichtige Maßnahmen in Richtung der Gleichberechtigung der Frau, und zwar einer wirklichen Gleichberechtigung. Ich betone das deswegen, weil wir in Deutschland scheinbar eine formale Gleichstellung der Mädchen und Frauen haben. Das mag in manchen und vielleicht auch sogar vielen Punkten zutreffen. Deswegen haben wir noch lange nicht eine wirkliche Befreiung der Frau. In Deutschland erhalten Frauen immer noch mehr als 20% weniger Lohn. In der Corona-Pandemie sind es insbesondere Frauen, die die Last tragen durch Homeschooling, in der Pflege, in der Sorge, und sie werden dann als Heldinnen gefeiert. Das ist sehr billig, weil sie gleichzeitig Mindestlöhne, oder man muss sagen Niedrigstlöhne erhalten für diese Tätigkeit, die sie verrichten. Uns geht es aber am 8. März auch immer um die politische Seite, die politische Gleichberechtigung von Mann und Frau. Und das wird nur möglich sein, wenn wir den Kampf konsequent hier und heute führen, aber auch immer mit der Perspektive für ein sozialistisches Deutschland, für ein sozialistisches Dasein aller Staaten in dieser Welt. Und wir gedenken an diesem Tag auch ganz besonders der besonderen Unterdrückung von faschistischen Staaten gegenüber der Masse der Frauen. Dazu zählt der Iran. Der Iran ist nicht nur einfach ein menschenverachtendes System, der Iran ist ein faschistisches System, das gegen die Frauen, gegen die Masse der Jugend, gegen die Arbeiter jeden Tag aktiv wird. Es sind tausende politische Gefangene, und wir müssen diesen Tag auch nutzen, um gemeinsam den Kampf zu führen für die Freiheit aller politischen Gefangenen im Iran und überall auf dieser Welt. In diesem Sinne ist der 8. März auch immer ein Tag, der für die internationale Solidarität steht. Wir laden die kämpferische Frauenbewegung auch ein, Teil einer weltweiten antiimperialistischen, antifaschistischen Einheitsfront zu werden. Weil, liebe Genossinnen und Genossen, ich weiß, dass es in manchen Punkten einiges trennt. In manchen Fragen sind wir unterschiedlicher Meinung. Aber lasst uns doch einfach in der Praxis gemeinsam den Kampf gegen den Imperialismus führen, wo er auftritt. Dann werden wir merken, dass wir auch bestimmte politische, ideologische Fragen leichter klären können. Wir müssen sie klären, weil wir können nicht noch einmal eine Niederlage des Sozialismus weltweit riskieren, wie wir das leider in der Geschichte erlebt haben. Aber ich bin mir sicher, dass dieser 8. März auch ein wichtiger Tag ist für diese weltweite Einheit im Kampf gegen Faschismus und Imperialismus und politische Reaktion überall. In dem Sinne lade ich euch auch ein, heute noch einmal um 17 Uhr nach Altena, Große Bergstraße, vor Ikea zu kommen, wo ein relativ breites Bündnis eine weitere Kundgebung zum 8. März, dem Internationalen Frauentag, macht. Hoch die internationale Solidarität, Proletarier aller Länder, vereinigt euch. Vielen Dank. Hoch die internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität! Hoch die internationale Solidarität! بخشی از اطلاعیه حزب کمونیست ایران به مناسبت 8 مارس روز جهانی زن.
به 8 مارس روز جهانی زن نزدیک می شویم. روزی که تاریخ و سنتش را از شورش زنان کارگاه‌های پارچه‌بافی و لباسدوزی نیویورک در سال 1857 می‌گیرد. دومین کنفرانس زنان سوسیالیست در سال 1911 روز زن را بنیان می‌نهد. زنان کارگر نساجی پترزبورگ با اعتصاب خود در روز 8 مارس علیه اوضاع فلاکتبار ناشی از سیاست جنگی دولت روسیه به بانگرسای شکوهمندترین انقلاب کارگری تبدیل می‌شوند و بالاخره در سال 1921 کنفرانس زنان اینترناسیونال سوم کمونیستی 8 مارس را به عنوان روز جهانی زن تصویب می‌نمایند. این تاریخ حلقه‌هایی از زنجیر طولانی و پیوسته جنبش پرولتاری زنان جهان است. زنده باد 8 مارس روز جهانی زن. اگر 8 مارس از همان آغاز مهر شورش زنان کارگر را بر پیشانی داشت، پیشروی جنبش رهایی زنان نیز جز با به میدان آمدن توده میلیونی زنان کارگر و زحمتکش تضمین نخواهد شد. منافع زنان و مردان کارگر در این است که در تشکل‌های توده‌ای و طبقاتی و در حزب سیاسی خود متشکل شوند و بازو در بازوی هم برای پایان دادن به اشکال مختلف ستمگری نظام سرمایه‌داری مبارزه کنند. هرچند امسال پاندمی کرونا اجازه به خیابان آمدن میلیونی زنان را نمی‌دهد، ولی نباید گذاشت که 8 مارس بدون گذاشتن رد پایی بر جامعه عبور کند. اگر مبارزه سازمان یافته زنان عامل حیاتی جهت پیشبرد امر رهایی زنان است، باید از هر فرصتی برای سازمان یابی بهره گرفت تا در دوره پسا کرونا نیز زنان با قدرت و شکوهی که شایسته آنان است در صف مقدم مبارزه برای سرنگونی انقلابی جمهوری اسلامی حضور یابند. لازم است در مبارزه زنان علیه زنستیزی سرمایه‌داری اسلامی افق سوسیالیستی را پیش روی آنان قرار داد. مبارزه زنان با استراتژی اتحاد با جنبش کارگری و با افق سوسیالیستی است که می‌تواند نقطه پایانی بر آپارتاید جنسی سرمایه‌داری اسلامی در این جامعه بگذارد. گرامی باد 8 مارس روز جهانی پیکار زنان، سرنگون باد رژیم جمهوری اسلامی، زنده باد آزادی، برابری، حکومت کارگری. کمیته مرکزی حزب کمونیست ایران. حجاب اجباری، تبعیض و تفکیک جنسیتی، قتل ناموسی، اسیدپاشی، کودک همسری و تنفروشی هنوز نمایشگر چهره کریه و زشت جمهوری اسلامی است. جمهوری اسلامی هرگز برابری زن با مرد را نخواهد پذیرفت. این ایدئولوژی رژیم‌های سرمایه‌داری و رژیم حاکم بر ایران است. مرد سالاری یک سامانه سلطه است که همچون ویروسی بر تمام تار و پود این رژیم نشسته و آن را به موجودی خطرناکتر از خود تبدیل کرده است. زنان و مردان آزادی خواه و برابری طلب بحران عمیقی سراپای رژیم منحوس و منفور جمهوری اسلامی را فرا گرفته است. رژیم در آستانه اضمحلال و فروپاشی است. مبارزات ممتد اقشار فرودست جامعه و در رأس آن طبقه کارگر رژیم را به زانو درآورده است. امروز 8 مارس فرصت مناسبی است که اتحاد جنبش‌های متفاوت جامعه رژیم را به لبه پرتگاه نزدیکتر کند. دیروز در راستای همین امر بازنشستگان و کارگران حامی آنان به خیابان ریختند و به رغم وحشیگری‌های رژیم در سرکوب و دستگیری‌ها نمایش پرشکوهی از همبستگی ارائه نمودند. اوضاع سیاسی جامعه چنان است
که هر جرقه‌ای میتواند به حریق شورش و قیام بدل شود. زنان ایران که 42 سال است تحت سیطره رژیم قرون وسطایی جمهوری اسلامی قرار دارند و تمام حق و حقوقشان در این میان پایمال گردیده است، رادیکالتر از هر زمان دیگر در مبارزه علیه رژیم سرمایه‌داری و اسلامی ایران حضور دارد. حضور متحدانه زنان به ویژه از دی ماه 96 در عرصه مبارزات عملی و خیابانی زمین را زیر پای آنان، زیر پای رژیم داغ کرده است. زنان علی‌رغم سرکوب عنان گسیخته، زندان و شکنجه‌های وحشیانه تاکنون مقاومتی بی‌نظیر از خود نشان داده‌اند. استمرار این مبارزات و مقاومت‌ها تنها راه رهایی از حقوق پایمال شده زنان و مردان ستمدیده است. سازمان فداییان اقلیت هامبورگ با تمام قوا از مبارزات زنان و مردان آزادیخواه و برابری طلب، کارگران، دانشجویان، بازنشستگان، پرستاران، معلمان و عموم خانواده‌های کارگری دفاع کرده و آنان را در راستای ایجاد یک نظم نوین سوسیالیستی همراهی خواهد کرد. زنده باد جنبش برابری طلبانه و سوسیالیستی زنان. سرنگون باد رژیم سرمایه‌داری جمهوری اسلامی. فعالین سازمان فداییان اقلیت هامبورگ 8 مارس 2021. Gerade, die ich vernommen habe, schon vorgestellt worden. Eine Sprache, die ich leider nicht verstehe. Ich wollte ganz kurz sagen, ich bin von Gefangeneninfo. Das wird von einer politischen Organisation herausgegeben. Das ist das Netzwerk Freier für alle politischen Gefangene. Und ich will noch kurz einige Takte hier zu Europa sagen. Es gibt, also unsere Zeitung besteht seit 1989, also seit 31 Jahren. Und es gibt hier in Deutschland auch politische Gefangene. Das sind überwiegend türkische und kurdische Gefangene, aber auch Gefangene Antifaschistinnen oder die diesen Staat auch irgendwie angegriffen haben. Das erstmal so zur Information zu Deutschland. Für uns als Linke waren die Kämpfe im Iran immer sehr wichtig. Das war schon Ende der 60er Jahre, als der Schah noch da war, als er hier nach Deutschland kam. Und da wurde ein Demonstrant, Benno Ohnesorg, erschossen. Das hat mich damals richtig wachgerüttelt. Das war am 2. Juli 1967. Das war sozusagen mein zweiter Geburtstag. Also ich sage, ich bin erst am 2. Juli 1967 geboren. Das war aber nicht nur für mich, sondern für eine ganze Generation ganz wichtig, wo wir begriffen haben, zum einen, was für ein Regime ist der Iran, aber auch die Bundesrepublik Deutschland, die dieses Regime immer noch unterstützt. Und die haben auch die Fratze des Imperialismus, des Deutschen, die zwar demokratisch ist, aber eben auch über Leichen geht. Wie gesagt, wenn ohne so geschossen wurden. Später gab es bewaffnete Gruppen, Ulrike Meinhof ist ja sehr bekannt, aber auch viele andere aus bewaffneten Gruppen. Circa 10 Genossen und Genossen wurden vom deutschen Staat entweder im Knast ermordet oder auf der Straße. Ich grüße aber jetzt anlässlich des 8. März auch kurz Solidarität mit der Frauenbewegung im Iran. Ich weiß, dass Iran seit 41 Jahren unter dem muslimischen Regime verstärkt Gewalt gegen Frauen ausübt. Das ist ziemlich heftig. Das steht auch in der bürgerlichen Presse immer drin. Hier auch in Deutschland, was wir zurückgelassen, dass natürlich auch die Frauen hier in Deutschland, in Europa, auch in den reichen Staaten unterdrückt werden. Zum Beispiel beim Lohn, aber auch im öffentlichen Leben. Zurück zum Iran. Es ist klar, dass die Frauen beleidigt und gedemütigt werden. Ich habe gehört, wenn sie kämpfen, wie zum Beispiel 2019, werden sie und was natürlich ganz entscheidend ist für die Rajan, ist diese islamische Kleiderordnung. Und es gibt auch reaktionäre Gesetze, wie zum Beispiel die Frauenehe.
Da gab es, glaube ich, soweit ich das weiß, 150.000 Fälle von Kinderehen, also Mädchen, die jünger sind als 13 Jahre. Heute gehen ganz viele Menschen auf die Straße, unterstützen, sich mit ihr solidarisieren, im Grunde nicht nur zu unterstützen und zu solidarisieren, sondern auch mit ihr zusammen zu kämpfen. In dem Sinne beende ich meine kurze Rede. Nieder mit dem Regime der Islamischen Republik. Es lebe die Freiheit, es lebe der Sozialismus. Ja, hoch die internationale Solidarität. Danke, dass ihr zugehört habt. Hoch die internationale Solidarität. Hoch die internationale Solidarität. جوانه میزنم به روی زخم برتنم فقط به حکم بودنم که من زنم چو هم صدا شویم و پا به پای هم رویم و دست به دست هم دهیم و از ستم رها شویم جهان دیگری بسازیم از برابری به همدلی و خواهری جهان شاد و بهتری نه سنگ و سارها نه پای چوب دارها نه گریه های بارها نه رنگ و آرها جهان دیگری بسازیم از برابری به همدلی و خواهری جهان شاد و بهتری لا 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 لا